راه را که پیدا میتانیم، حق که پیدا میتانیم و امید توصیه ائمه مجتهدین کرام است. امی گپ است و امیر میگه امام ابو حنیفه رحمه الله مکمل مسئولیت از خود رفع کرده. اذا صح الحدیث فهو مذهب. با شاگرد ممتاز خود ابو یوسف رحمت الله علیه میگه یا یعقوب تمام چیزا را که ما میگم نوشته نکن. چرا ما انسان هستیم امروز یک سخن میگیم سبا دیگه سخن میگیم. منظوری امام ابو حنیفه رحمت الله علیه چیست؟ منظورش است که سند و دلیل برش پیدا کن. در دیگه سخن مبارک خود چی میگه؟ میگه که برای کسی جایز نیست که به قول ما فتوا بده تا وقتی که ایرا پیش نکنه به کتاب الله و سنت رسول الله. چقدر سخن طلایی گفته، ولی امروز ما تو چرا عناد میکنیم؟ چرا ضد بازی میکنیم؟ او خود برای توصیه میکنه و تو رای دیگری روان هستی. چرا اینطور کار میکنی؟ سخنان امام بزرگواری تا پیش کو که با حدیث پیغمبر تکر داره، تصادم داره یا نداره. اگر داشت قولش ترک میشه بنابر توصیه خودش. او میگه که حدیث صحیح مذهبی ماست، روش ما فقط حدیث صحیح است. پیدا کنی سرش عمل بکنی. اگر نیکی موافق بود علی الراس والعین، تو تابعداری شخص نکردی، تو تابعداری دلیل کردی. اگر حنبلی است، اگر شافعی است، اگر مالکی است، کلگی نمیتور است. هیچ کس از این مستثنا نیست. اینجا تابعداری دلیل میشه و تابعداری دلیل به نام اتباع یاد میکنه. چرا بی دلیل گپ قبول نکردی؟ یکی تقلید است، یکی اتباع است. تقلید قبول قول غیر بلا دلیل است. دلیل نداری گپیش میپذیری. اتباع میگه قبول قول غیر خب با دلیل که سند داره از او خاطر میپذیری. همین دین است. این میره دین میگه. اگر کسی میگه که نه خلاف سوای از این دین است، ما خو بسیار تعجب میکنیم.